سلام دوستان، چطورید؟ من علیرضا هستم از علیرضا آدم ایکسل. خب دوستان، ما اومدیم با این ویدیو در مورد قیمت‌های دیجیکالا ببینیم چه خبره. بریم ببینیم. خب اول از همه گوشی شروع میکنیم. توی دسته بندی موبایل. خب گوشی موبایل سامسونگ مدل A51 8 میلیون، گوشی شیائومی 7,239,000 تومان. بابا چه خبره؟ توی حالا چه خبره بابا؟ اینو اون موقع من دیده بودم این 3 میلیون بود. 3 میلیون میتونستیم بخریمش، ولی حال شد 4 میلیون. چه خبره داداش؟ بذاره بیار پایین قیمت ها رو. حالا مثلا اپل یا علی 42 میلیون. این دوستان اگر دیجیکالا آدم بره خرید بکنه، یا مثلا یه گوشی اپل 42 میلیون پول داده باشه، 42 میلیون پول داده باشه، بعد میاد میبینه خرابه، 2 روز استفاده کرده خرابه. خب این چیه؟ گوشی موبایل سامسونگ مدل A42 5G 2 سیم کارت ظرفیت 128 گیگ. چنده؟ 8 میلیون. هم اندازه اینه. 8 میلیون چیه بابا؟ اینجا میدن مثلا 6 میلیون، 5 میلیون. اون قبلا 8 میلیون. گوشی اپل 16 میلیون. مردای ناکس، خیلی ناکس. 4 میلیون به خاطر این. اپل 24 میلیون. گوشی موبایل سامسونگ. ببین دوستان، مگر خدا بخواد نظر و لایک ها بره بالا، کامنت بذارید، لایک بذارید و زنگولارم بذارید. اگر خدا بخواد من بتونم یه نه از این گوشی سامسونگ بخرم، گوشی سامسونگ نوت 10 یا حالا 20 بخرم و آنباکسش هم واسه تون میذارم واسه تون. چه خبره؟ الان آقا ثبت خریده من. تنها چیزی که من الان از دیجیکالا میخوام، خب یه دونه ریس LED، یه دونه ریسه LED به طول 5 متری میخوام که اون تور همون چیز رو بهتون نشون دادم، تور اتاق خودم. ببینید دیدید؟ خب اینو واسه اینجا میخوام. 5 متر کم زیاد بشه. حالا من اینو واسه اینجا میخوام، یعنی اینو اینطوری کنم که پشتم وقتی میخوام فیلم گیم پلی حالا بذارم لازم بشه قشنگ. یکیش هدست یا هم هدفون مخصوص بازی ریزر. هدفون ریزر میخوام که اینو میخوام که اذیتم نکنه گوشمو. اینو میخوام، رنگو خوشگله. حالا بعد یه دونه صندلی گیم نت DX ریسر سری ریسینگ، اینشو میخوام، یعنی قرمزش. خب حدود چند میلیون شده؟ 18 میلیون. 18 میلیون انصاف بابا، انصاف نیست که. ولی قشنگه ها. ببین مثلا چیزا دیگه هم داره. این هدست رو من میخوام، چون که میخوام مثلا کامپیوتری واسه تون بذارم، PS4 میخوام بذارم، این داشت باشه که بذارم بلنگوش بیارم صحبت کنم. اگر خدا بخواد من یه دونه میخرم، یه همه اینا رو که میخوام بخرم آنباکسشو میذارم.
اینا آنباکسشو میذارم. آخه خیلی گرون شده. الان یه گوشی میخوام بخرم. این دوربینش که بد نیست، زیاد خوبم زیاد بدم نیست. الان این دوربینش خیلی خیلی مثلا بد میگیره. دید من فیلم میگیرم هی چیزا میاد، حالا دقت کرده باشید هی ویدیوهای من میخوام بگیرم سیاهی میاد میره. اینو میخوام عوضش کنم، یه موبایل سامسونگ بخرم. یه موبایلی بخرم که حداقل دوربینش خوب باشه. این خیلی گرونه، خیلی. مثلا من اگر خدا بخواد یا اینو بخرم، اینو آیفون نوت 20 فقط اینش دوربینش خوبه خیلی. من حتما پیشنهاد میکنم گوشی موبایل سامسونگ نوت 20 رو بخرید. خیلی خوبه عالی گوشیه، عالی گوشیه، عالی ترین گوشیه، خیلی خوبه گوشش. بعد من میخوام نظرم رو در میون بذارم با شما. ببین من انتخاب کردم 3 وسیله به یه دلیل انتخاب کردم. یکی که واسه یه اتاقم میخوام که نکنید اینطوری خیلی قشنگ میشه بذارم، خیلی قشنگ میشه. یکی به خاطر همین اتاقم میخوام. یکی دیگهشم به خاطر موبایل کامپیوتر PS4 واسه این میخوام. اینم که واسه شما خودتون تو توره دیدید که چه صندلی پلاستیکی داشتم دونه کمرم میشکست. کمرم چند روز کمر درد گرفتم. یکی برای همون اینو کردم، چون آخه اونم کوچولو بود واسم، خیلی کمرم درد نبود. برای همین اونو انتخاب کردم. اگر خدا بخواد ما این لایک میکنیم، شما لایک بکنید، کامنت بذارید، زنگوله رو بزنید، سابسکرایب کنید. دوستان ما برای این اومدیم، این چیزا لازمه. اگر خدا من میخرم، اگر گوشی شده باشه میخرم، مثلا پول 12 میلیون، حالا 20 میلیونی 40 میلیون باشه میخرم که واسه شما بینندگان عزیز فیلم بگیرم بفرستم. خب دوستان بیاید مشاهده کنیم. ببینید الان یک چی بود اسمش؟ نگاه کنید الان یه موس ریزر. ببینید چنده ریزر، ببینید داخل چنده. یکی ولش کن. ببینید یکیش 1 میلیونه. آخه 1 میلیون میارزه بابا، 1 میلیون آخه نمیارزه باشه من. چون یه چیزشم بگم، ریزر چون اینقدر خوب موسیه که کاربرد بیشتری بر همین گرونه. ببین الان مثلا ارزون بود این دوروبر 900 800 هزار تومن بود. این ماوس حالا 6 میلیون 7 میلیون. الان فردا میبینیم 70 میلیون شده. والا همون میشه. ببینید موسای ریزر رو بقیهش هم موجوده، خیلی خوبه. من من مدل ریزر نداشتم، موسشو خوب هست. و اگر شما یه موسیقی که میخواید برای کامپیوتر، لپتاپ یا هر چیزی که به دردتون بخوره، این ریزر خیلی خوب به دردتون میخوره. منم الان یه هدفون دیگه میخوام
که با این هدفون یه هدفون میخوام که واسه یه گیمم باشه، گیمم که واسهتون میخوام بذارم باشه. مثلا این واسه گیمم، این هدفون ریزر، یه هدفونی که میخوام واسه با شما صحبت کنم. هدفون مثل یه کسی که برای گیم و این چیزاش هدفون میذاره. حالا بنویسیم هدفون میکروفون دار، هدفون میکروفون میکروفون دار. ببینیم چیه. یا علی چه چیزایی. حالا یه هدفون می نفسیم مثلا این با 100,000 تومان یه هدفون. ببین این هدفونی که من الان دارم با شما صحبت میکنم که خورده گوشمو اذیت میکنه، ولی یه ذره گوشمو اذیت میکنه که مناسب گوش من طراحی نشده. ببینید هدفون خوبیه ها، ولی یه هدفون باید پیدا کنم خیلی خوب باشه، مثل میکروفون صحبت کنم. یه هدفونی مثل میکروفون دار باشه که بتونه، مثلا این هدفون که بتونم با شما صحبت کنم. ببینیم نظر دوستان چطوره در مورد این هدفون. خیلی عالی بود. من اون از دیجیکالا عزیز خریدم، جنس عالی. ببینیم ایناش چیزه. حالا بذار تصاویرشو ببینیم. تصاویر، بله تصاویر قشنگی داره. این هدفون، این که الان من دارم با شما صحبت میکنه، این هدفون مناسب گوش من نیست، طراحی نشده که رنگش هم نارنجیه. من هدفونی میخوام که دوروبر 700-600 باشه. مثلا این 700. ببینیم این چجوری. اون مثلا حالا 600 تا بود. اینم اگر بگیرم آنباکسینش واسط میذارم، واسطون میذارم. خب الان یه ماوس پد ریزر ببینید چنده. اینو اصلا نگاه کنید. ماوس پد مخصوص بازی ریزر ببینید 175 تا نمیارته. حالا دوستان نظر بدید. اگر خوب بود من اینو چیز میکنم. آنباکسشم ببینیم. رفت نینش. آنباکسشم ببینیم. شروع نمیشه. نمیدونم چرا شروع نمیشه. شروع شو لعنتی. شروع شو. یه بار دیگه بزنیم بیرون بیایم تو. میگم شروع شو. اون فکتو نگردم تو چشت. شروع نمیشه. اذیت میکنه. این همه خریدن گفتن خیلی عالیه. چیزیه خیلی عالیه. جنسش خوبه. من اون باکسش هم میذارم بیا. اینم افزون به ثابت خرید. مرسی. ببینیم این هدفون اینو چه هدفونی 900
این چیه؟ کیهش میگم. الله اکبر. اذیت نکن آپارات میگم. اذیت نکن دیجی کالا. ببینید الان چقدر شد. بریم تو سبد خیلی 15 میلیون. یعنی یه هدفونی مثل ریزر. این چیه؟ اونیکوما. هدفون اونیکوما چه اسمی. این الان فرایندشو بزنیم. الان نمیخوام سفارش بدم، میخوام فقط ببینید. ببین این حداقل هزینه ارسال و تعداد مرسوله. یعنی اینا کلش تحویل سریع. یعنی اینا رو اول میاره زود. اینا رو اول میاره چون دیجی کنه جعبه‌ای که به اندازه تلویزیون باشه نمیتونه بیاره که اینا باشه میشکنه. خب اینو اول میاره که مثلا من میتونم سه شنبه سفارش بدم. چه زدم بیرون. حالا مثلا من یا مثلا میخوام سریع تر باشه. مثلا این 5 شنبه میتونه تا اسفندم واسم بیاره. امروز چندم اسفند؟ امروز که بهمنه. آره بهمنه. میتونه دوشنبه 4 اسفند بیاره. نمیدونم دستم چی شده و گیر میدم به این. خب اینو کی میاره بزنی. اینم پنجشنبه یا دوشنبه. اینا همشو بخواد بیاره سه شنبه 5 بهمن بخواد بیاره. ارسال پست پیشتاز تحویل 4 اسفند تا 9 اسفند. خب فهمیدید. مگر بخوام سفارش بدم میدم چون الان پول ندارم برای همین سفارش الان نمیتونم بدم. خب دوستان مرسی که نگاه کردید. از توجهشون ممنونم. خیلی خوبید. عشق منید. منو لایک سابسکرایب زنگولرم بزنید کامنت بذارید. و یه چیز دیگه، این صندلی گیم نگ دی ایکس ریسر سری ریسینگ قرمزشو میخوام سفارش بدم که 14 میلیونه. حالا من نمیدونم آقای کیودی پای این چند خرده، ولی هرچه دلم میخواد ازش بپرسم که آقای کیودی پای اینو چند خریدی. ایشالله ویدیوی من واسه آقای کیودی پای بیاد ببینه، بهم پیام بده، کامنت بذاره، ببینه بهم بگه چقدر خریده. ممنونش میشم. خب خدا حافظ شما. گود بای.